تا حالا شده فکر کنید که چرا آدم‌ها با وجود داشتن زبان، قلب و روح مشترک هنوز هم بر اساس چیزهایی مثل رنگ پوست یا مذهب همدیگر رو قضاوت می‌کنند؟ این سوال به ظاهر ساده یک تاریخ پنهان و تلخ داره که به هزاران سال قبل برمیگرده. امروز قراره با هم سفری به گذشته داشته باشیم. از اولین نشونه‌های تبعیض در تاریخ تا دلایل عمیق اجتماعی و روانشناختی که باعث شده این مسئله همچنان ادامه داشته باشه. تا آخر این ویدئو نه تنها جواب خیلی از سوالاتتون رو میگیرید، بلکه متوجه میشین که هر کدوم از ما چه نقشی در تغییر این داستان داریم. پس با من همراه باشین، چون قراره یک بحث داغ و تکان دهنده رو شروع کنیم. بیاین از پایه شروع کنیم. تبعیض نژادی و دینی دقیقاً چیه؟ تبعیض نژادی به این معنیه که آدم‌ها فقط به خاطر نژاد یا رنگ پوستشون قضاوت یا قربانی میشن. تبعیض دینی هم یعنی یک فرد یا گروه به خاطر باورها و اعتقادات مذهبیشون مورد آزار و ظلم قرار بگیرن. اما این فقط یک تعریف ساده است. تبعیض فراتر از رفتارهای فردیه. این یک سیستم گسترده است که قرنها در سیاست، فرهنگ و حتی مذهب نفوذ کرده و باعث شده نسل‌های زیادی از انسان‌ها درد و رنج بکشن. حالا میرسیم به آغاز تبعیض در تاریخ باستان. تبعیض به همون قدمت تمدن انسانه. از اولین تمدن‌ها تا بزرگترین امپراتوری‌های تاریخ همیشه نشونه‌هایی از رفتارهای تبعیض آمیز دیده می‌شده. مثلا در مصر باستان مردم به برده‌ها به عنوان دارایی نگاه می‌کردند، نه انسان. این برده‌ها معمولاً از جنگ‌ها یا مناطق دیگه به مصر آورده می‌شدند و هیچ حقی نداشتند. یا در امپراتوری روم خارجی‌ها و اقوام غیر رومی به عنوان بربر شناخته می‌شدند، چون زبان و فرهنگشون متفاوت بود. حتی مذهب هم در این داستان نقش داشته. یهودی‌ها در اروپای قرون وسطی بارها قربانی تبعیض و نفرت شدند. کلیساها در اون زمان به یهودی‌ها اجازه نمی‌دادند که زمین بخرن یا در خیلی از شغل‌ها فعالیت کنند. از طرف دیگه جنگ‌های صلیبی مثال دیگه‌ای از این ماجراست. جنگ‌هایی که به اسم مذهب شروع شد و میلیون‌ها نفر به خاطر باورهاشون کشته شدند. حالا بیاین فکر کنیم که چرا انسان‌ها از همون اول دنبال برتری خودشون بودن؟ چرا این حس ما و دیگران از بین نرفت؟ حالا میرسیم به دلایل اجتماعی و روانشناختی تبعیض. 1. ترس از ناشناخته ها. آدم ها ذاتاً از چیزی که نمیشناسن میترسن. وقتی یک فرهنگ یا مذهب جدید وارد یک جامعه میشه، اولین واکنش خیلی از مردم ترس و مقاومت در برابر تغییره. 2. قدرت و کنترل. در طول تاریخ رهبران و حاکمان از تبعیض به عنوان یک ابزار برای قدرت نمایی و کنترل استفاده می‌کردند. با جدا کردن مردم بر اساس نژاد یا مذهب میتونستن اتحادشون رو از بین ببرن و راحت‌تر حکومت کنن. 3. نیاز به برتری. بعضی از گروه‌ها برای اینکه خودشون رو بهتر نشون بدن، دیگران رو پایین‌تر می آوردن. این حس برتری طلبی یک مشکل ریشه‌ای در تاریخ بشر بوده. اینجا یک سوال از شما دارم. به نظرتون چرا آدم‌ها نمیتونن تفاوت‌ها رو بپذیرن؟ نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسین، چون میخوام جوابهای شما رو
در ویدئوهای بعدی بررسی کنم. حالا میپردازیم به تبعیض در دوران مدرن و نمونه‌هایی رو براتون عنوان میکنم. 1. بردهداری در آمریکا. بردهداری در آمریکا یک سیستم غیر انسانی بود که میلیون‌ها نفر فقط به خاطر رنگ پوستشون سالها در بدترین شرایط کار میکردن و از کوچکترین حقوق انسانی محروم بودند. 2. هولوکاست. این دوره یکی از تاریک‌ترین دوران‌های بشر بود. نازی‌ها میلیون‌ها یهودی رو به خاطر باورهاشون قتل عام کردند. 3. آپارتاید در آفریقای جنوبی. در این سیستم مردم بر اساس رنگ پوستشون جدا می شدن. سیاه پوستان حق ورود به مناطق خاصی رو نداشتن و همیشه شهروندان درجه 2 محسوب می شدن. این مثال ها نشون میده که چطور تبعیض میتونه به یک فاجعه انسانی تبدیل بشه. آیا از این اتفاقات درس گرفتیم؟ متاسفانه به طور کامل نه. تبعیض در دنیای امروز چگونه است؟ الان که قرن 21 هستیم اوضاع بهتر شده؟ شاید یک مقدار، ولی هنوز راه زیادی داریم. جنبش هایی مثل جان سیاهان مهم است نشون میده که تبعیض نژادی هنوز در جوامع مختلف زنده است. همچنین در خیلی از کشورها اقلیت‌های دینی مثل مسلمانان، مسیحیان یا یهودی‌ها همچنان با محدودیت‌هایی مواجه‌اند. اینجا یک نکته مهم وجود داره. تغییرات مثبت نیازمند آگاهی و همکاری هممونه. اینجاست که نقش من و شما شروع میشه. میرسیم به راه حل‌ها و امید به آینده. اما با امیدوار بودن تاریخ همیشه ثابت کرده که انسان‌ها توانایی تغییر دارند. برای اینکه دنیای بهتری بسازیم باید چند کار رو انجام بدیم. 1. آگاهی بیشتر داشته باشیم. هرچقدر بیشتر در مورد فرهنگ‌ها و ادیان مختلف بدونیم راحت‌تر میتونیم تفاوت‌ها رو درک بکنیم. 2. مبارزه با تبعیض. هر کجا که دیدین کسی مورد تبعیض قرار گرفته بی تفاوت نباشین. کوچکترین اقدام شما میتونه اثر بزرگی داشته باشه. 3. آموزش به نسل‌های جدید. تغییر واقعی از آموزش شروع میشه. به بچه هامون یاد بدیم که همه انسان‌ها ارزش برابر دارن. یادتون باشه تغییر از ما شروع میشه. بیایید با هم یک جامعه بهتر بسازیم. عزیزانم، اگه این ویدئو براتون مفید بود و چیزی ازش یاد گرفتید لطفاً اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. یا اگه سوال یا نظری دارین حتما در کامنت ها برای ما بنویسید. یادتون بمونه که کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله رو بزنید تا همه ویدئوهای جدید رو ببینید و از دستتون نره. تا ویدئوی بعدی مراقب خودتون و اطرافیانتون باشید. بدرود.